سلام بچه‌ها، روزتون بخیر باشه، تنتون سلامت باشه. بچه‌ها جلسه دوم از فصل دوم تو همون گفتار اول هنوز هستیم. گفتار اول ما قسمت اولی که صحبت کردیم تو ویدیو قبلی گفتیم به شما رونویسی چیه؟ رونویسی چه فرایندیه؟ خب فرایندی بود که سه تا مرحله آغاز و تبدیل شدن و پایان رو داشت. در مرحله آغاز راه انداز جایگاه صحیح رونویسی رو نشون میداد و آنزیم RNA پلیمراز می اومد و ابتدا پیوندهای هیدروژنی رو میشکن، سپس می اومد در مقابل هر دئوکسیریبوز، در مقابل هر نوکلئوتید دی ان ای دئوکسیریبوز نوکلئوتید ریبوزدار قرار میداد، میرفت به سمت جلو. این نوکلئوتیدها با هم دیگه پیوند هیدروژنی برقرار میکردن. بعد بین اون نوکلئوتیدها اون توالی های سه فسفات دو تا فسفاتشون کنده میشد از هر نوکلئوتید. بعد پیوند بین این نوکلئوتیدها رو دوباره آرن‌ای پلیمراز با فسفود استر برقرار میکرد و میرفت به سمت جلو. وقتی میرفت جلو دوباره پیوند هیدروژنی رو میشکون. از این پشت پیوند هیدروژنی تشکیل میشه بین چی؟ بین دو رشته دنا. ولی یه پیوند هیدروژنی دیگه هم شکسته میشه بین چی؟ بین اون رشته mRNA و رشته الگو که پیوند هیدروژنی تشکیل دادن شکسته میشه. و در آخر هم چه اتفاق میافتاد؟ mRNA ابتدا جدا میشد، بعد RNA پلیمراز جدا میشد و فرآیند رونویسی تموم میشد که راجع به این موضوع مفصل ما تو ویدیو قبلی صحبت کردیم. اما یک موضوع نکته خیلی مهمی راجع به این بحث هست، اونم اینکه جایگاه هایی که RNA پلیمراز میتونه داشته باشه. ببین بچه‌ها، ما توی این جلسه راجع به جایگاه های RNA پلیمراز، حالا این شکل من کشیدم براتون که زمانمون گرفته نشه، 4 تا نکته من بهتون تو این زمینه بگم. ببینید، یکیشو نامگذاری کردم، بقیه هم همینه. یعنی همه سبزا راه انداز، همه قرمزا ژنامون هستن، همه آبی ها مولکول دی ان ای ما هستن، همه آبی ها مولکول دی ان ای دو رشته‌ای ما هستن و همین. ببینید، نکته اول، به هیچ عنوان و هرگز دو رشته مقابل هم رونویسی نمیشه، چون آرن‌ای پلیمراز جفت رشته‌ها رو پوشش میده. یکی از رشته‌هاش به عنوان رمزگذار باقی میمونه، یکی از رشته‌هاش به عنوان رشته الگو انتخاب میشه. پس به هیچ عنوان دو رشته مقابل هم به عنوان الگو انتخاب نمیشه، یکیش انتخاب میشه. این یک نکته. نکته دوم، من میگم دی ان ای همه جاش رونویسی میشه، اما وقتی حرف از ژن میزنیم فقط اون رشته الگو رونویسی میشه. ممکنه در مولکول دی ان ای دو قسمت همزمان با هم رونویسی بشه، جهت رونویسیشون هم همسو یا ناهمسو باشه، مثلا جفتشون برن اون ور یا جفت یکیشون بیاد این و یکیشون بره اون ور. کلا این پدیده کاملا طبیعیه، ولی هرگز دو رشته مقابل هم با هم الگو قرار نمیگیره. بنابراین اینجا شما اگه نگاه کنی، اینجا جهت رونویسی به این سمته، اینجا جهت رونویسی به این سمت هستش، ولی دو تا آرن‌ای پلیمراز به همدیگه دارن نزدیک میشن، اما رو دو تا رشته مختلف، تو دو تا رشته مختلف. نکته دوم تو این شکل، بچه ببینید، این قسمت رو بهش میگن توالی بین ژنی. توالی بین ژنی هیچگاه رونویسی نمیشن. توی توالی بین ژنی اگر در طرفین توالی بین ژنی راه انداز باشه، اون وقت جهت رونویسی در دو تا ژن مخالف هم دیگه است. این میاد اینوری، این میاد اینوری. طراح تو کنکور میگه اگر در طرفین توالی بین ژنی راه انداز وجود داشته باشه، RNA پلیمرازها از همدیگر دور میشن. بله، کاملا درست. RNA پلیمرازها از هم دور میشن و میرن در یک رشته هستا، در یک رشته از هم دور میشن. این است. نکته بعدی، باز اینجا توالی بین ژنی، اگر در یک طرف توالی بین ژنی یک راه انداز باشه، اینجا دو تا راه انداز بود، اینجا یک راه اندازه. خب میگم طرفین توالی بین ژن، یعنی این ور اون ور توالی ژن هست دیگه. ولی یه راه انداز یه طرف از توالی وجود داشته باشه، اون موقع حتما جهت رونویسی همسو هستش. یعنی چی؟ یعنی این توالی که شما اینجا دارید میبینید، این راه انداز اینجاست، این اینوری میره، این یکی اینجا راه انداز نداره، بس میاد به سمت توالی بین ژنی. یعنی اینجا زمانی که در طرفین توالی بین ژنی فقط یک راه انداز باشه، لزوما جهت رونویسی در یک رشته همسو هستش. نکته بعدی، بازم اینجا چیه بچه ها؟ اینجا دوباره توالی
بین ژنی هستش. توالی بین ژنی خودش ممکنه قسمت از یک ژن دیگه باشه، قسمت از اینجوری نیستش که مثلا هیچگاه رونویسی نمیشه. نه، این توالی اینجا، این که اینجا هست رونویسی نمیشه. چرا؟ چون این ور اون ور ژن هست. خب اگر در طرفین توالی بین ژنی بچه‌ها ما هیچ راه اندازی نداشته باشیم، حتما راه اندازها، دو تا راه انداز در دورترین نقطه از همدیگه هستن و جهت رونویسی ها به سمت همدیگه است. یعنی چی؟ یعنی اینکه آقا جان RNA پلیمراز ها به همدیگر نزدیک میشوند. اینجا RNA پلیمراز ها دارن به همدیگه نزدیک میشن. این 4 تا نکته راجع به جایگاه های راه انداز بود که در ادامه بحث رونویسیه. خب بچه الان یک موضوع خیلی مهم. ببینید من بریم جلوتر، من یه چند تا شکل واسه شما کشیدم. قبل از اینکه اون شکل‌ها توضیح بدم به شما میخوام یک موضوعی رو به شما بگم. ببینید ما توی این فصل بنامون چیه بچه‌ها؟ از ژن که قسمتی از مولکول دی ان ای هست برسیم به چی بچه‌ها؟ برسیم به پروتئین. برای اینکه از ژن برسیم به پروتئین باید یک فرایندی انجام بشه تحت عنوان فرایند چی؟ رونویسی. که رونویسی انجام میشه ما هم RNA رو تولید میشه، یعنی بر اساس رونویسی RNA تولید میشه که تو جلسه قبل گفتم بهتون، mRNA تولید میشه و ترانسفر RNA تولید میشه. حالا در سلول های یوکاریوت پیشساز mRNA که بهتون جلوتر توضیح میدم. این سه تا مولکول میانجی هستن. نکته جالبی داره، هر سه تا مولکول بر اثر کدوم فرآیند تولید میشن بچه‌ها؟ فرآیند رونویسی. توسط کدوم آنزیم؟ آنزیم‌های RNA پلیمراز در باکتریا، RNA پلیمراز 1، RNA پلیمراز 2 و RNA پلیمراز 3 در یوکاریوت تولید میشه. خب این سه تا RNA که تولید شدن، جالب اینجاست هر سه نوع RNA که تولید میشن هر سه تاشون هم تغییراتی روشون اجرا میشه تا عملیاتی بشن. ولی نکته خیلی مهمتر اینه که فقط روی این mRNA که تغییراتی که ایجاد میشه منجر به حذف نوکلئوتیدها میشه. یعنی تو این سه تا اگه برگردن بگن کدوم یکیشون بر اثر تغییرات طولش کوتاه‌تر میشه، ممکنه که mRNA این اتفاق واسش بیفته که به اون فرایند میگن فرایند پیرایش که الان واسهتون توضیح میدم. خب حالا بریم ببینیم سراغ فرایند پیرایش. یعنی این الان باید چه اتفاقی واسش بیفته بچه‌ها؟ این الان باید یک فرایندی واسش رخ بده تحت عنوان پیرایش. قدیما آرایشگاه نبود، میگفتن پیرایشگاه. من موها رو کوتاه میکردم میگفتن پیرایش کردن. الان خیلی جاها هستش همچنان میگم، ولی خب پیرایش اینجا هم به معنی کوتاه کردن هستش. بچه‌ها بریم سراغ پیرایش. شما تو شکل کتابتون فقط یک دونه تصویر به این شکل دارید که کتاب برگشته گفته که این بنفشه رشته رنای بالغ، سبزم رشته دنای الگو هستش. اما دیگه هیچ توضیحی قبل و بعدش نداده. من یک سری توضیح راجع به این میدم که این موضوع کاملا واسه شما جا بیفته. ببین بچه‌ها، ما توی یک سلول یوکاریوتی، این یک سلول یوکاریوتی که اینجا هست شما دارید میبینید، در داخل دی ان ای که دی ان ای اصلیش، یعنی تو دی ان ای اصلیش که در کجا قرار گرفته؟ در هسته قرار گرفته. این دی ان ای اصلیش یک توالی هایی داره. چی بچه‌ها؟ یک توالی های دی ان ای اصلیش داره. این توالی ها چی هست؟ این توالی اینجا قرمزا رو بهش میگن توالی اگزون، آبیا رو بهش میگن توالی چی بچه‌ها؟ اینترون. حالا فارسی بیانه و میانه هستش. خب اگزون و اینترون روی چی هستش؟ روی مولکول دی ان ای هستش. به محض اینکه از روی مولکول دی ان ای فرایند رونویسی انجام میشه در هسته، در دنای اصلی، mRNA تولید میشه. mRNA که تولید میشه دارای یه سری قطعات ناخوانا هستش. یه سری قطعات هستش که در فرایند ترجمه کاربردی ندارن و باید حذف بشن برن. این قطعات چی هست؟ ببینید بچه ها، این قطعات اسمش هست، بر اثر رونویسی که انجام میشه دو بخشه. از روی اگزون ها رونوشت اگزون تولید میشه،
از روی اینترون ها رونوشت اینترون تولید میشه. خب ببینید خیلی جالبه. اول دانشمنده اومدن دیدن که این mRNA که الان دستشون هست از هسته خارج شده و مونده، اینو میبرن میذارن روی DNA اصلی، روی ژن اصلی، میبینن چقدر از اون کوتاه‌تره. بعد میان اون قسمت هایی که رابطه مکملی با mRNA که دستشون بود مجاورت میدن، میگن یه قسمت هاش اینجا ساختار حلقه مانند در مورد، یه قسمت اصلا نیستش، اینا چی شده؟ اینا حذف شده. اون قسمت هایی که حذف شده اسمش از چی بچه‌ها؟ رونوشت اینترون. توجه کنید بچه، این نکته خیلی مهم. رونوشت‌های اینترون در مولکول mRNA نابالغ حذف میشه و رونوشت‌های اگزون به همدیگه متصل میشه، فرایند پیرایش انجام میشه، مولکول حاصل mRNA بالغه که اون موقع از هسته، از منافذش خارج میشه، نه با اگزوسیتوزا، از منافذش خارج میشه، میاد میره روی ریبوزوم، بعد شروع میکنه به فرایند ترجمه و پروتئین سازی رو انجام میده. خب پس ببینید در یوکاریوت ها عمر mRNA یک کم طولانیه، چون تو هسته داره تولید میشه، بعد از منافذ هسته خارج بشه، بیاد بره روی ریبوزوم و در همونجا پروتئین سازی رو انجام بده. این فرایند در پروکاریوت ها، باکتری ها اتفاق نمیفته. در ایکولای، اشرشیا کولی، همه باکتری ها این فرایند اتفاق نمیفته. این فرایند از تک سلولی های مثل پارامیسی اتفاق میفته تا خود انسان که جز پرسلولی های خیلی پیچیده هستش اتفاق میفته. خب این فرایند در کل میگن فرایند پیرایش. نگاه کنید دوباره بهتون میگم، توالی های اگزونی چی شد؟ ماند. توالی های اینترونی حذف شد. قرمزا موندن، آبیا حذف شدن، رفتن. آبیا به درد نخور بودن، باید برن. قرمزا خوب بودن، باید بمونن. اینا به هم دیگه متصل میشه. وقتی قرمزا به هم متصل شدن چی به وجود میاد؟ mRNA بالغ. یه نکته خیلی مهمی اینجا هستش. اون نکته خیلی مهم چیه بچه‌ها؟ اون نکته خیلی مهم اینه که ببینید ما اینجا طبق این شکل، بر اساس این شکل، تکرار میکنم، شما اگه نگاه کنید ما تعداد اگزونمون طبق این شکل، بچه دارم میگم، تعداد اگزونمون یعنی اینترون به اضافه 1 طبق این شکل، که قبلا این قاعده درست بود، امروز تو کتاب شما اشاره‌ای نشده. نگاه کنید طبق این شکل بچه باید 1 2 3 4 تا پیوند فسفودیستر بشکنه. خب 4 تا شکست، 4 تا آب مصرف شد. حالا این قرمزه میاد به این قرمزه متصل میشه، این قرمزه هم به این یکی متصل میشه، 2 تا پیوند فسفودیستر تشکیل شد، 2 تا مولکول آب تولید کرد. خب برآیندش میشه چی؟ 2 تا مصرف. 4 تا شکون مصرف کرد، 2 تا تولید کرد. خب 2 تا چی مصرف کرد؟ یعنی سلول 2 تا آب کم آورده. ما میتونیم بگیم که در فرایند پیرایش در داخل هسته ممکنه فشار اسموزی سلول افزایش پیدا کنه. اینجا فشار اسموزی سلول افزایش پیدا کنه. بچه در فرایند پیرایش تستی بود اومده بود گفته بود که در سلول های لنفوسیت های کشنده طبیعی، حالا اصلا من میگم سلول پلاسموسیت، در سلول پلاسموسیت برای اینکه مثلا پروتئین پادتن تولید بشه، mRNA قبل از خروج باید توالیه‌های اینترونی رو حذف کنه. همه بچه اینو درست دادن. ببین بچه‌ها من گزینه رو یک بار دیگه اینجا واسه شما می‌نویسم. اینجا دقت کنیم. یه گزینه به این شکل گفته بود که در سلول پادتنساز پلاسموسیت mRNA قبل از خروج از هسته باید توالی اینترونی را حذف کند تا در سیتوپلاسم چی بسازه بچه ها؟ پادتن بسازد. خب عمده بچه ها اینو درست گرفته بودن. خب در ظاهر هم درسته دیگه mRNA. نه بچه این درست نیست. هرگز
توالی اینترونی حذف نمیشه. توالی اینترونی برای مولکول دناست، اگه حذف بشه که جهش رخ داده. خب چی حذف میشه؟ رونوشت اینترونی حذف میشه. ببین ما رو مولکول دی ان هم اینترون داریم، این حذف نمیشه، این حذف بشه میشه جهش. اونی که حذف میشه رونوشت اینترون هستش که حذف میشه و خارج میشه، بعد رونوشت اگزونی به هم متصل میشن و خارج میشن. حالا این شکل کتابتون که اومده بود گفتید این یک دونه رشته الگو هستش، این هم چیه بچه‌ها؟ این هم mRNA هستش که بالغه. خب من اینو می نویسم اینجا برای شما، mRNA بالغ. اینم که DNA رشته چیه بچه‌ها؟ الگو هستش. خب این کاری بود که دانشمندا کردن، اومدن گفتن خب این ژن ما که اینقدیه، بعد رونویسی هم که انجام میشه، اما چرا از هسته در میاد بیرون mRNA اینقدر کوتاه شده؟ اومدن این mRNA رو مجاورت دادن. چیا رو مجاورت دادن؟ دقیقاً کنار همدیگه گذاشتن. مثلا این قسمت از ژن هستش، این چیه بچه‌ها؟ این اگزون هستش. این چیه؟ رونوشت اگزون. خب دقیقاً اینجا هم همینجور. این چی شد؟ اگزون شد. این قرمزه که ساخته میشه چیه؟ رونوشت اگزون. حالا این تیکه نقطه چین گذاشتم، این چیه بچه‌ها؟ این اینترونه، قسمتی از مولکول دی ان ای که هرگز حذف نمیشه. این چیه؟ این رونوشته اینترون هستش. خب اومدن کنار هم گذاشتن، دیدن که هرچی مونده توالی های اگزونیه، اینم اگزونه، اینم اگزونه. بعد اینو بررسی کردن، دیدن که اینجا چیه بچه‌ها؟ اینجا اینترونه. توالی رونوشت اینترونی که حذف شده رفته. به این فرایند میگن فرایند پیرایش. بس در فرایند پیرایش بچه‌ها رونوشت های اینترون حذف میشه، رونوشت های اگزون به هم دیگه متصل میشه. mRNA که تولید میشه mRNA بالغی هستش که از منافذ هسته خارج میشه، میره روی ریبوزوم برای انجام فرایند پروتئین سازی. خب حالا اینجا رو توضیح دادیم بچه‌ها. پیرایش انجام شد. الان چی تولید شد بچه‌ها؟ mRNA بالغ. خب این آماده است که بره به فرایند چی برسه بچه‌ها؟ به فرایند ترجمه برسه. خب این یکیش بود. اطلاعات رو از روی مولکول دنا برداشت آورد روی ریبوزوم. این میره کجا بچه‌ها؟ این میره روی ریبوزوم. خب بقیه‌اش چی؟ بقیه میانجی ها کجا قرار گرفتن؟ دومی میانجی که راجبش میخوایم صحبت کنیم بچه‌ها rRNA هستش که rRNA بعد از اینکه رونویسی میشه به همراه پروتئین هایی با هم دیگه متصل میشن و یک ساختار ریبو نوکلئو پروتئینی رو به وجود میارن که بهش میگن ریبوزوم. بهش میگن چی بچه‌ها؟ ریبوزوم. خوب دقت کنید بچه‌ها، ریبوزوم تو کنکور به شما میدن ساختار ریبو نوکلئو پروتئینی. میشه چی؟ میشه ریبوزوم. تو کنکور به شما هم میگن اندامک فاقد غشا. خب این ریبوزوم غشا نداره واسه خودش، از همین پروتئین و rRNA تشکیل شده. ریبونوکلئوپروتئین یعنی پروتئین به اضافه rRNA تشکیل شده. خب بچه ریبوزوم دو بخش نامتقارن داره که این بخشای نامتقارنش هر دوتا در داخل هسته چی میشن بچه‌ها؟ ساخته میشن. حالا توسط هستک ساخته میشن که اینجا اشاره نشد. در داخل هسته ساخته میشن. این دو بخش نامتقارن یکی قسمت بزرگش هستش، قسمت بزرگ ریبوزوم هستش، یکی دیگهش جزء کوچیکشه، قسمت کوچک ریبوزوم. بچه قسمت بزرگ و کوچک ریبوزوم باید رو هم بشینن
تا فرایند پروتئین سازی ترجمه آغاز بشه. هرگز دو قسمت ریبوزوم در داخل هسته روی همدیگه در سلول‌های یوکاریوتی نمیشینن. بنابراین ما هرگز در داخل هسته پروتئین سازی نداریم. اینا تو هسته ساخته میشن، از هسته خارج میشن، میان بیرون. حالا این ریبوزوم ها کلا در کجاها وجود دارن؟ یه سری از این ریبوزوم ها روی شبکه اندوپلاسمی زبر قرار گرفتن. یه سریاشون بس چی شد؟ روی شبکه اندوپلاسمی زبر هستن. یه سریاشون آزادانه در سیتوپلاسم هستن. آزادانه در ماده زمینه‌ای سلول هستن. اندامک هایی مثل کلوروپلاست، مثل میتوکندری، اینا برای خودشون ریبوزوم های جداگونه هم دارن که اونا پروتئین هایی رو تولید میکنن که در فرایندهای فتوسنتز برای کلوروپلاست و تنفس سلولی برای میتوکندری نقش دارن، که البته به جز اون پروتئینایی که اون ریبوزوم ها تولید میکنه، پروتئینای دیگه هم تولید میشه که در پایان ترجمه بهتون میگم که این پروتئینا در سیتوپلاسم تولید میشه، میره داخل میتوکندری و کلوروپلاست که یک سری از کارا رو اونجا انجام بده. بچه‌ها ریبوزوم 3 تا جایگاه داره. چی بچه‌ها؟ دارای جایگاه‌های E، P و A. ببین این جایگاه‌ها چیزی به اسم وجود خارجی ندارن ها. مثلا چی؟ مثلا من الان به شما میگم مردمک چشم. مردمک چشم که وجود خارجی نداره، یه سوراخیه که حالا وسط عنبیه هست، وجود خارجی نداره، ولی به اونجا میگم مردمک. اینم وجود خارجی، این که مثلا بگیم اینجا دقیقاً نشون داده شده اینجا ایه، اینجا پیه، اینجا آی، نه چنین چیزی نیستش. یه جایگاهیه که حالا توالیهای mRNA میان تو اون جایگاه ها میشینن و tRNA ها میان تو اون جایگاه ها میشینن. جایگاه فرضی هستش که مثلا اگه من بخوام یک دونه ریبوزوم برای شما بکشم یه چنین شکلی میشه. مثلا این قطعه بزرگش، این قطعه کوچیکش، این هم جایگاهاش هستش. جایگاه پی، جایگاه ای، داشتم می نوشتم جایگاه پی، جایگاه ای، جایگاه پی و جایگاه آ. جایگاه آ محلیه که در زمانی که ریبوزوم تکمیل میشه، ترجمه میخواد آغاز بشه، آمینو اسیدها به این جایگاه وارد میشن توسط tRNA ها. حالا باز اینم یه استثنایی تو آمینو اسید اول وجود داره که جلوتر تو ترجمه گفته میشه. جایگاه پی جایگاهیه که رشته های پلی‌پپتیدی، یعنی اون آمینو اسیدی که به هم متصل شدن و پیوند پپتیدی انجام دادن، این رشته های پلی‌پپتیدی وارد جایگاه پی میشن. ببینید جایگاه ای هم که میان محلیه که tRNA ها دیگه بدون آمینو اسید باقی موندن و بعد اون جایگاه خارج بشن، از اونجا خارج بشن بره. ببینید هر دو تای این جمله‌ای که گفتم واسه خودشون استثنا دارن که میگم بهتون. مثلا پی در مورد آمینو اسید اول که میاد میره تو پی، رشته پلی‌پپتیدی وارد نشده که یه دونه آمینو اسید، این یه استثنا. آ هم که مثلا توی آ هم بهتون گفتم که آمینو اسیدهایی که دارن میان، یعنی اولین آمینو اسید هیچ وقت به جایگاه آ نمیره. خب بعد نکته دیگه تو جایگاه آ پیوندهای پپتیدی برقرار میشه که مفصل راجع بهش صحبت میکنیم. خب بچه‌ها این هم از چی؟ از rRNA. اما سومین میانجی ما اینجا چیه؟ سومین میانجی ما اینجا ترانسفر RNA هستش که دیگه این سه تا میانجی میان روی ریبوزوم تا در روی ریبوزوم فرایند ترجمه انجام بشه. بعد از اینکه ترجمه انجام شد پروتئین تولید بشه. خب بریم سراغ tRNA. بچه توی شکل tRNA، تو اون شکل کتابتون تو این شکل نگاه کنید بچه ها. tRNA اول که تولید میشه ساختار خطی داره، یه خط صافه، یک رشته است که راجع به اون کتاب شما اصلا صحبتی نکرد، هیچ گونه پیوند هیدروژنی هم نداره به محض تولید. ولی tRNA مولکول درازیه.
دیدید بچه‌ها این یه تار مو حالا در خانم‌ها عمدتاً، حتی الان تو آقایون هم زیاد شده، مثلا خیلی موهاشون بلنده، یه تار مو میفته اینجوری مثل یه خط صاف نمیفته رو زمین که میفته انگاری رو همدیگه میفته، یه قسمت‌های از مو میفته رو همدیگه. این تیارنه هم خیلی بلنده. وقتی که مثلا یه جا جمع میشه، یه قسمت‌هایی که نوکلئوتیدهای مکمل دارن با همدیگه پیوند هیدروژنی میدن. مثلا یهو میبینید که اینجا چی شده بچه‌ها؟ اینجا مثلا به فرض اینجا آ، اینجا یهو یو میاد اینجا، مثلا اون جلوش یو یهو پیوند برقرار میکنه، چه میدونم اینجا مثلا سی، اینجا جی، یهو با هم پیوند برقرار میکنن. این پیوند هیدروژنی برقرار میشه. پیوندهای هیدروژنی شروع به برقرار شدن میکنن و ساختار دوم، یعنی ساختار اولش که خطی بود، ساختار دوم که ساختار تا خورده اولیه هست رو به وجود میارن که یک ساختاریه که ساختار برگ شبدری هم گفته میشه. اگر تو تستای قبل خونده باشید، تستای قبل از سال 1400 ساختار برگ شبدری بود. این ساختار برگ شبدری دو تا بازو داره، این بازوهای تعادلی هستش، یعنی دو تا حلقه داره که تعادل برقرار میکنه. یه حلقه داره که در اون یک توالی وجود داره تحت عنوان توالی آنتیکودونی یا پادرمزه‌ای که بهتون مفصل توضیح میدم. بس این شد سه تا بازو، سه تا حلقه. ولی یه بازوی اصلی داره. این بازوی اصلی بازوی چیه بچه‌ها؟ بازوی آمینو اسیدی هستش که بهش متصل میشه. هرچند ساختار اول که خطی بود، ساختار دوم که اینو برگ شبدری کاملا غیر فعالن، چون که این ساختار نمیتونه بره آنزیم، نمیتونه بره بچسبه به آمینو اسید. به خاطر همین چون نمیتونه تو اون جایگاه فعال آنزیم بشینه، این غیر فعاله. اصلش که اینجاست. همینه، این بازو افتاده رو این بازو، این بالایی هم کج شده به این بر. خب ساختار نهایی که سه بعدیه و تفاوتش با این ساختار تعداد پیوند هیدروژنی بیشتره، که این ساختار بهش میگن ساختار چی؟ المانن بهش گفته میشه و ساختار نهایی هستش که تو این ساختار هم شما قشنگ توالی که قرار آمینو اسید بهش بچسبه و البته این که میگم توالی که قرار آمینو اسید بچسبه، آمینو اسید فقط به یکی از نوکلئوتیداش میچسبه و فکر نکنید به کل اون توالی ستایی که این ته هست و روبروش هیچ گونه نوکلئوتیدی وجود نداره میچسبه، نه، فقط به اون بالایی میچسبه طبق این شکلی کشیدم. و توالی پادرمزه‌ای. بچه خوب گوش کنید، این یکی از بحثایی که بچه‌ها اولش یه چالش‌هایی دارن، ولی خب جلوتر که خود ترجمه توضیح داده میشه اون چالشه واسهشون برطرف میشه. ببینید بچه‌ها، ما مثلا الان اینجا شما فکر کنید که ما من تی‌آر‌ان‌ای رو به این شکل برای شما میکشم، شما اینو فکر کنید این یک tRNA است، این بازوی پایینیش بازوی آنتیکودونی هستش. مثلا چیه؟ اینجا به فرض U A C تو توالی آنتیکودونیش. این tRNA من قبلا هم تو جلسه قبل هم به شما تو ویدیو قبلی به شما گفتم ببین بچه رمزهای پروتئین سازی یا همون کدون ها سه حرفی هستن. ما کلا 64 تا کل رمز هامونه که از این 64 تا 3 تاش رمز پایانی هستش که به رمزهای پایانی U A A U A G و U G A گفته میشه و 61 رمز آمینو اسیدی داره. یعنی وقتی ما 61 رمز آمینو اسیدی داریم، قاعدتا باید 61 tRNA هم داشته باشیم، 61 tRNA داشته باشیم. خب این چه نکته‌ای رو داره به ما میگه؟ میگه ببین هر tRNA لزوما یک آمینو اسید حمل میکنه، ولی ممکنه بعضی از آمینو اسیدها بیش از یک tRNA داشته باشن. مثلا سرین، مثلا آرژینین 6 تا رمز داره که هر کدوم از اون رمزها روی مولکول mRNA بیان، tRNA که تو بازوی آنتیکودونیش مخالفشو داره میگرده آمینو اسید آرژینین رو پیدا میکنه میاره. خب اینجا نگاه کنید، این یک tRNA است مثلا. بچه این مولکول
mRNA است. مثلا مولکول mRNA اینجا یه توالی داره به اسم توالی AUG که شما میدونید توالی AUG توالی آغاز هستش. tRNA تو سیتوپلاسم هستش. tRNA که ضد رمز یا آنتیکودون UAC رو داره میاد میره توی چی بچه‌ها؟ میاد میره توی یک آنزیمی. خوب دقت کنید، تو شکل کتابتون هم هست، ولی چون من میخوام یکم بیشتر توضیح بدم به خاطر همین روی این شکلی که میکشم و شکل بعدی اینجا خوب دقت کنید. این یک آنزیم اتصال دهنده، آنزیم اتصال دهنده tRNA به چیه بچه‌ها؟ آمینو اسید هستش. این tRNA پا میشه میاد میشینه اینجا. خب ضد رمز چی رو داره بچه‌ها؟ UAC رو داره، میاد میشینه اینجا. سپس آمینو اسیدی که رمزش روی mRNA است، روی چی بچه‌ها؟ روی mRNA هست، میاد با این tRNA رابطه مکملی پیوند کوالان برقرار میکنه، میچسبه بهش، پا میشه میاد میره روی ریبوزوم. حالا اینکه کدوم جایگاه میره جلوتر بهتون میره روی ریبوزوم و آمینو اسید بعدی همینجوری میان اونجا به هم پیوند پپتیدی برقرار میکنن. ببینید اینجا بچه‌ها یک پیوندی برقرار میشه و که این پیوندی کوالانه، یک پیوند اشتراکیه که این توسط این آنزیم برقرار میشه، یعنی در داخل این آنزیم اتفاق میفته. یادتون باشه ترتیبش به این صورت، این ترتیب یاد بگید. اول tRNA میشینه، بعد آنزیمه میاد میشینه، بعد پیونده برقرار میشه، بعد کلا از آنزیم خارج میشن میان بیرون. پا میشن میان روی چی؟ پا میشن میان روی mRNA. به محض اینکه اومد روی mRNA، این tRNA که توالی UAC توی بازی آنتیکودونیش داره، این ضد واسه آمینو اسید متیونین هستش، برای آمینو اسید متیونین هستش، میاد اینجا میشینه. به محض اینکه نشست اینجا پیوند هیدروژنی رو چیکار میکنه؟ برقرار میکنه. خب حالا این mRNA طویله دیگه، در ادامهش جایگاه بعدی که حالا جایگاه آمینو اسید بعدی میاد، این اتفاقا واسش میفته. نکته که باید شما یاد بگیرید، یعنی موضوعی که شاید واسه خیلی از شما در ابتدای این گرفتنش سخت و مبهمه، اونی که یادمون باشه که اون چیزی که آمینو اسید رو تعیین میکنه رمزیه که روی mRNA هستش. رمزی که روی mRNA هستش ضد رمزش روی tRNA هستش. ضد رمز mRNA هر چی که باشه آمینو اسیدش رو tRNA هستش. پیچیده شد، سخت شد. اما چند بار اینو گوش کنید تا یاد بگیرید. ببین میگم که آقا جان این رمز IUG چی رو تعیین میکنه؟ متیونین رو تعیین میکنه. متیونین برای خودش ضد رمز داره. بله UAC. چرا باید ضد رمز داشته باشه؟ چون اگر این ضد رمز باشه این دوتا با هم پیوند مکملی هیدروژنی برقرار نمیکنن در فرآیند ترجمه. این اصلا نمیتونه روی این بشینه. یا هر tRNA میتونه پاشه بیاد اونجا. حالا ما میگیم تو مرحله ادامه ترجمه به شما میگیم که احتمال داره به جایگاه آی ریبوزوم tRNA های مختلفی پاشن بیان. خب ولی قرار نیست هر tRNA که اونجا میاد بتونه باهاش پیوند هیدروژنی برقرار کنه، رابطه مکملی برقرار کنه. که این نکته رو خوب مد نظرتون باشه. اما بریم سراغ نکات این شکلی که گفتم اینجا برای شما توضیح میدم. بچه‌ها نگاه کنیم. شما برمیگردید میگید ببخشید این متیونین یه چنین شکلیه دیگه، برای مثلا این آمینو اسید متیونین یه چنین شکلی بود که حالا نه آمینو اسید متیونین، همه آمینو اسیدها یک سر کربوکسیلی داشتن، یک سر آمینی داشتن. ببخشید الان از کدوم سر به tRNA متصل میشه؟ خب الان من به شما میگم، شما فکر کنید که این همون آنزیمه هست. من یکم بزرگ بکشم که این همون چیه؟ آنزیم اتصال دهنده رناب آمینو اسید. این همون آنزیم هست. بچه tRNA اومده اینجا، دیگه من پرپیچ و خم نکشید همش.
خب tRNA اومده اینجا نشسته. tRNA مثلا ضد رمز GCC رو داره. GCC واسه CGG میشد. CGG واسه آرژنینه. اشتباه نکنم تو صفحه 28 کتابتون هستش. آرژنین آره CGC CGA چند تا داشت؟ 6 تا داشت. خب این tRNA اومده اینجا نشسته. شما فکر کنید که این آمینو اسید متیونین اینجا هست، آمینو اسید آرژنین هم اینجا هست. آیا متیونین میتونه بیاد اینجا با این ارتباط برقرار کنه؟ خیر نمیتونه، چون این ضد رمز آمینو اسید متیونین نیست. یعنی رمز آمینو اسید متیونین آیوجی ضد رمزش UAC. این ضد رمز واسه رمزیه به اسم CGG. برای چیه؟ آرژنین هستش. حالا ما انقدر اینا تکرار میکنیم شما کلا قاطی میکنید چی گفتیم ما اینجا. فقط ببینید اینجا ضد رمزش چیه؟ GCC. رمزش روی mRNA چیه؟ CGG واسه چیه؟ واسه آرژنین هستش. بنابراین این باید پاشه بیاد این تو با این پیوند برقرار کنه. خب آقا اومد از بازوی کربوکسیلیش پیوند برقرار میکنه یا از بازوی آمینیش؟ از بازوی کربوکسیلیش پیوند برقرار میکنه. یعنی اینجا بین آخرین نوکلئوتید گروه هیدروکسیل قند آخرین نوکلئوتید و این گروه کربوکسیل یک پیوند کووالان برقرار میشه. آمینو اسید آرژنین اینجا میشینه که این سرش بچه گروه چی داره؟ گروه آمین داره. اوکی؟ گروه آمین داره. اومد اونجا نشست. حالا شما نگاه کنید بچه ها، این گروه آمینی آزاده، اومده اینجا نشسته. من گروه کربوکسیلی هم دیدی که اینجا گروه کربوکسیلیش با گروه هیدروکسیل قند آخرین نوکلئوتید با همدیگه یک پیوند کووالن اینجا به همدیگه دادن. این پا میشه میاد میره در داخل ریبوزوم، اونجا میره میچسبه به آمینو اسیدهای مختلف. من برای اینکه این موضوع برای شما بهتر جا بیفته من در مورد همین متیونین واسه شما مثال بزنم. اگه بخوام در مورد متیونین واسه شما مثال بزنم اینجوری خیلی بهتره. شما اینجا دقت کنید بچه ها، متیونین ضد رمزش چیه بچه ها؟ UAC هستش. رمزش چی بود؟ IUG. ضد رمزش میشه UAC. متیونین پا میشه میاد اینجا. خب این گروه NH3 که اینجا هستش، NH3 چون 4 ما نوشتیم اینا رو، پیش میاد دیگه. البته اینو بگم بهتون، اگر بخواد در داخل پروتئین سازی باشه میدونی که مثل آزادانه مثل زمانی که در داخل آب هستش نیست، فرق میکنه، یه دونه هیدروژن بیشتر میگیره. خب گروه آمینی که اینجا هست، خب این اومده اینجا نشسته. ببینید متیونین گروه آمینش اینجاست، این آمینو اسید متیونین هستش، این برم گروه کربوکسیلش هستش که چسبیده به گروه هیدروکسیل قند آخرین نوکلئوتید. این همینجور پا میشه میره. موقعی که بخواد پیوند برقرار کنه این آمینو اسید از اینجا بریده میشه، پیونده. این میره روی با آمینو اسید بعدی که بخواد پیوند برقرار کنه، این قسمتی که بریده شده با اون قسمت مثلا با آمینو اسید بعدی پیوند برقرار میکنه که تو فرایند ترجمه مفصل اینو واسه شما میگم. فقط شما یادتون باشه این نکته بسیار مهمه که متیونین از سمتی که گروه کربوکسیل داره با tRNA، اونم با گروه هیدروکسیل قند آخرین نوکلئوتید پیوند کووالانش رو برقرار میکنه. اینم از tRNA. امیدوارم که این میانجی ها رو شما کامل متوجه شده باشید که
شامل چیا شد بچه؟ RNA، mRNA، tRNA که هر سه تا رو دیدید دچار تغییر شد، ولی فقط در mRNA تعداد نوکلئیدش کم شد. بعد رفتن روی ریبوزوم. عین میدونید چی میمونه بچه ها؟ عین یه دونه ساختمون میخوام بسازن، اینجوری میمونه. mRNA نقشه رو برمیداره میاره، از روی DNA کپی کرده نقشه رو برمیداره میاره، میبره رو چی؟ میبره روی ریبوزوم. RNA به همراه این پروتئین ها ریبوزوم رو تولید میکنه. ریبوزوم چیه؟ اون زمینه هست و کارگرایی که میخوان کارو انجام بدن. ترانسفر هم که مصالحی که میاد اونجا دیگه، اینا همه جمع میشن اینجا، شروع میکنن به فرآیند ترجمه که ان شاءالله تو ویدیو بعدی فرآیند ترجمه رو به شما کاملا توضیح خواهیم داد. بچه‌ها من فقط یک موضوعی باقی مونده، اونم این که من میخواستم تو یک جدولی تفاوت رونویسی با ترجمه رو برای شما بگم که این تفاوت رونویسی با همانندسازی، عذرخواهی میکنم، تفاوت رونویسی همانندسازی رو بگم که اینجا تو این جزوه هست خدمتتون ارائه میده. بچه ببینید همانندسازی اگه یادتون باشه از یک مولکول دی ان ای دو تا مولکول دی ان ای ساخته میشه، یعنی دو تا رشته هم الگو قرار میگرفت، ولی در رونویسی یک رشته به عنوان الگو قرار میگرفت. پس در همانندسازی تعداد رشته الگو چند تا بود بچه‌ها؟ 2 تا بود. در رونویسی تعداد رشته الگو یکی هست. این چرا اینقدر قطور شد؟ فکر کنم بزرگش کردیم اینجا قطور شدش. حالا بذار کوچیکش کنیم. خب محصولش تو همانندسازی دو مولکول دو رشته‌ای دی ان ای هستش، اما محصول رونویسی، بس تو همانندسازی محصول شد دو مولکول دو رشته‌ای دنا، محصول رونویسی یک مولکول یک رشته‌ای رنا هستش. باز عالیش، اون باز عالی متفاوت تو همانندسازی تیمین هستش، توی رونویسی چی بچه‌ها؟ یوراسیل هستش. آنزیم ها بچه تو همانندسازی ما آنزیم هلیکاز داشتیم، دی ان ای پلیمراز داشتیم، آنزیم‌های دیگه هم بود از جمله لیگاز و اینا که تو کتابشون صحبت نکرده. تو رونویسی آنزیمی که داریم آنزیم چیه؟ RNA پلیمراز هستش. تکرار پذیری خیلی جالبه. تکرار پذیری میگه آقا چقدر تکرار میشه؟ من همانندسازی یک بار انجام میشه، یک بار. حالا اگه دو دی ان ای اصلی باشه که مثلا تو هسته باشه که اونم تو مرحله اس تمام، اونم نه واسه همه سلول ها، چون سلول که قابل تقسیم نداره این اتفاق واسهشون نمیفته. ولی توی رونویسی تکرار پذیری دارد، فراوون هم داره خیلی. مثلا احتمال داره از روی یک ژن بارها رونویسی بشه. مثلا به فرض همون مثال کتابتون که ژن RNA رو مثال زده بود که در ابتدا خیلی ازش رونویسی میشه. من یک مثال دیگه تو کلاسام میزنم، میگم شما مثلا صبحونه عسل و شکلات صبحانه و همه چی خوردید، قندتون رفته بالا، خیلی هم رفته بالا. این نمیشه یک دونه انسولین تو سلول جزای لانگرهانس تولید بشه دیگه. مطمئنا باید تون انسولینای مختلفی تولید بشه اونجا از روی یک ژن. یک نوع RNA پلیمراز یک نوع mRNA تولید میکنه، اما تعداد mRNA هاش خیلی زیاد هستن. پس اینجا یک ساخت تکرار پذیریش خیلی هم بالا میره، یعنی رونویسی خیلی تکرار میشه چون خیلی باید mRNA تولید کنه، چون خیلی به اون انسولینی که در نهایت تولید میشه نیاز هستش. بچه باز شدن مولکول دی ان ای خیلی جالبه. باز شدن مولکول دی ان ای این از ابتدا تا انتها این امکان وجود داره. در رونویسی باز شدن مولکول دی ان ای فقط در بخشی از ژن، فقط در بخش ژن، بخشی از مولکول دی ان ای که اون بخش ژن هستش باز میشه. جهات بچه‌ها، تعداد جهات همانندسازی میتونه یک جهته مثل اونایی که در باکتری ها هستن و دو جهته که حالا در یوکاریوت ها فراوونه، و در رونویسی تعداد جهات فقط چیه بچه ها؟ یک جهته هستش.
من عمدن گذاشتم اینو آخر به شما بگم که فرایند پیرایش هم به شما گفته باشم. اینجا مثلا نگاه کنید شماره 8 من پیرایش رو اضافه میکنم تو فرایند پیرایش توی همانندسازی نداریم، توی رونویسی داریم. تفاوت دیگه مثلا واسه شما بنویسم ویرایش اتفاقا تو همانندسازی داریم، توی رونویسی چیزی به اسم ویرایش نداریم. خب بچه ها این هم از این بحث، ایشالله که یاد گرفته باشید مولکول های میانجی رو. ما در ویدیو بعدی حتما راجع به ترجمه و سرنوشت پروتئین ها صحبت میکنیم. امیدوارم که این دوتا ویدیو قبلی رو خوب مسلط شده باشید بهش که بتونید اون بحث سوم که فرآیند ترجمه هست رو به خوبی از پسش بر بیایید. تنتون سالم باشه، روزگارتون خوش باشه.